تو اینجایی؟ سلام مامان. علیکم سلام. کی اومدی؟ اول به هم بگو شما چرا واقعیت رو به هم نگفته بودی؟ واقعیت؟ چیو نگفتم؟ که شهزاده اینطوریه. اینطوریه؟ مگه شهزاد چشه؟ اون چی کار کرده؟ تو خونه جاسوسی منو میکنه. دم به دقیقه سینجیم میکنه. کجا میری؟ چی کار میکنی؟ نه فقط از من، از همه سوال جواب میکنه. کی کجا میره؟ چی کار میکنه؟ کی چقدر خرج میکنه؟ خب دختر این که خیلی خوبه. کجای این کار بده؟ کجای این کار خوبه مامان؟ اصلا میدونی که خواهرش خدمتکارای خونه رو واسه جاسوسی من گذاشته؟ نمیدونم چه خبرایی از من بهش میرسونن. انگار خبرچینی من برای اونو ثوابه. آقامونم که ساده به حرفاشون اعتماد میکنه. آره مگه من بهت نگفتم؟ الکی بلند نشو را بیا برو این ور و اون ور و هی خرج کن. اگه کار مهمی هم داشتی به شوهرت بگو کجا میری. ای خدا مامان، رسم خبرچینی و سوال جواب تو خونه پولدارا نیست. فقط تو خونه بدبختایی مثل ما هست. گوش کن خانم، خونه یه فقیر و پولدار نداره. توقع شوهر از زنش همشون یه مدله. باشه مامان، من میرم پیش دوستم. ها؟ خونه کدوم دوستت میخوای بری؟ این دوستات کجا بودن که بعد از عروسی یکی یکی دارن سر در میارن ها؟ مامان، وقتی پول و ماشین داشته باشی دوستات روز به روز زیادتر میشن. ای وای، خوب شد یادم اومد. بگو ببینم، واسه اون مورد ازدواج که بهت گفتم همون دوست شهرزاد اسین دختر پیدا کردی؟ آها پیدا کردم. اسمش چی بود؟ الینا. بیچاره طلاق گرفته. منم گفتم که با اسین آشناش کنم. چطوره؟ مامان واقعا عقل تو از دست دادی؟ مگه الینا رو یادت نیست؟ ای بابا، میدونی اگه الینا و شهرزاد با هم روبرو بشن من بیچاره میشم. خدای من توبه. مامان چطور همچین فکری کردی؟ زندگی من خراب میشه. الینا که طلاق گرفت، حالا میخوای منم طلاق بگیرم؟ خونه منم خراب بشه. دیگه نبینم جلوی من حرفی از الینا بزنی. جلوی شهرزاد که اصلا. خدایا توبه. حالم بد شد. مامان من میگه برم الینا رو واسه اسین بگیرم. عجب. این دختره چه شده؟ انگار دیوونه شده ها؟ تا اسم الینا رو شنید حسابی قاطی کرد.